سلام دوستای عزیز، امروز به چینل شیف موری شیرا خوش آمدین. من خواستم امروز بتر چیکن براتون تیار کنم که این دیش ایندیان است. قصد دوم بریانی است. حالا تیار کردنشان رو براتون نشان میدم. حالا یک قاشق نانخوری سیر میده شده است که من را بالایش مندازم. همراه 50 میلی گرم زنجفیل ساسش از آب شده او را بالایش مندازم. نیم قاشق چای نمک، اینجا 2 قاشق نانخوری آب است که نیم قاشق رنگ شیرین مابینش آب میکنم، بالای مرغ مندازم میشه. همراه از یک جای مکسش میکنم، یک جایش میکنم قسمی که شما میبینین. باز من را تیار میکنم. اینجا مابین دی که من سینی مرغ میمانم. این 3 دانه سینی مرغ است که از مابین توته شدگی است. 6 توته میشه. این مابین دیگ میمانم. همراه 2 گیلاس آب سر دیگه بسته میکنیم برای 15 دقیقه در ایت مابین. سر دیگه بسته میکنیم، در گرمی مابین میمونیمش برای 15 دقیقه. آبش خشک میشه. مابین پن من 4 قاشق نانخوری روغن مندازم، 2 دانه دالچینی، همراه 3 دانه ایل کلان، میخک 1 قاشق چای، همراه مرچ سیاه 1 قاشق چای هم زیره درست. بعدن سر از این گشنیج خشک مندازم برابر 1 قاشق نانخوری. بعدم این مسئله دیگه که شما دیدین که من انداختم از این میده شده شما دارم که از آم 1 قاشق مندازم بالایش. بعدن 1 گیلاس شیر مندازم. حالا دیدین شما شیر جوش آمد. 2 قاشق کلان نانخوری بوره مندازم ما بینش که یا شکر میگیم یا بوره. بعدن 1 قاشق مرچ سرخ مندازم که تنده است. 1 قاشق چای. 2 پیاله چای خوری ما بین از این ربع بنجل میمندازم که از ربع نرم است. بعدن شورش میدیم. باز من 4 گیلاس آب بالش میریزم، جوشش میتم که تا مسئله دیگه همه چیزی که من ما بین از این مندازم خوب جوشش میتم. با اون قسمتی که جوش میخوره مزه شد تستویایش همش خوبتر و بهتر میشه. بعدن باز 1 قاشق چای گشنیج خشک مندازیم که ایره ضرورت داره به خاطر خوشبوییش. شورش میدیم. چهار گیلاس آب مابین دیگه انداختم. آلی را برای نیم ساعت جوشش میتم. قسمی که شما میبینین این ساس ما چه رقم تیار میشه. بعدا صافش میکنم. انشالله شما همه چیزا میبینین. نیم ساعت ما پورش سر دیگه باز میکنیم. ما ایره مابین 1 جالی یا چرا صاف خورتر است که ایلک او را مندازم صافش میکنم. قسمی که شما میبینین که من چه رقم صافش میکنم اینه می رقم تیار میشه. حالا میبینین که من باز مسئله که من مابین دیگه انداخته بودم کم سرخش کرده بودم. ورمش گرفتم کشیدم از مابین چلو صاف خالیش میکنم.
بعدا ایره ما جوش میدم. قسمه که شما میبینین حال ما تیار میکنم. حالا ساس باتر چکن که ما تیار کرده بودم صافش کردم، شما دیدین انشالله. پس ما بین پن انداخته میشه، جوشش میدم. بالایش 2 گیلاسی چای خوری کریم دبل تر است که دبل کریم میگیم ما شما. کریم سخت است، قسم که شما ببینید نشیر کرده سخت است. او رو بالایش میریزم، جوشش میدم. پینجا گرم هم مسکه ضرورت داریم که ما بین دیگ مندازیم. نیم قاشق هم رنگ شیرین میگم یا رنگ دیگ، اونم ضرورت داره که ایدهش همین رقم رنگش تیار میشه. حالا شورش میتیم، مکسش میکنیم، برای 10 دقیقه جوشش میتیم. بعد از 15 دقیقه ما تیار شد. شما میبینینش که چقدر آبش خشک شده. قسمه که متوته میکنم انشالله میبینین. خورد توتیش میکنیم. یک دانه سینی مرغه. شما ساس هم میبینین که چه رقم تیار شده. خود امو دبلیش که میبینین بالا مرغ تیار شد، بالایش مندازیمشه. بازم برای 5 دقیقه جوشش میتیم که تیار شود. حالا باتر چکن آماده شد، شورش میتیم و تیار شده برای سرو کردن. اینجا من کریم بالش میریزم و خاطر معقولیش که باتر چکن به همین ترتیب تیار میشه. یکم گشنش میمونم که در چشم شما دوستا خوبتر بخوره. من در قسمت اول از این باتر چکن بریانی گوشت تیار کرده بودم که این خود باتر چکن امو ترتیبش هم رقم است که امروی بریانی بسیار تستش خوب مزه داره، خوشمزه می باشه. کو تند است یا تند شیرین گت است. شما میبینین، خدا کنه که خوشتان آمده باشه. فراموش نکنین سر عکس ما سویت کنین، لایک کنین، کامنت کنین، شیر کنین. تشکر دوستای عزیز، تشکر از اینکه ویدیوی مرا شما سابسکرایب میکنین، لایک میکنین، کامنت میکنین. جان ممنون. شما دوستای عزیز با خداوند سپاریده. خداحافظ.